پرتاب 50 مهاجر افغان پس از شکنجه به دریا توسط سربازان ایرانی و واکنش حکومت افغانستان در برابر آن. زنگ خطر پولیو دوباره در افغانستان نواخته شد. تحقیق تازه وزارت صحت: بیشتر از 50% کابل نشینان مصاب به کرونا هستند. و در پایان، ابتلاع نخست وزیر و یک وزیر کابینه روسیه به کرونا و چگونگی وضعیت فعلی پوتین. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از کانال سمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال رو نیز سابسکرایب کنید. مرگ 23 شهروند افغان در مرز ایران: یا غرق شوید یا شلیک میکنیم. شاهدان عینی در هرات مدعی هستند که مرزبانان ایرانی یک گروه 56 نفری از شهروندان افغانستان را مجبور کردند که خود را در آب بیاندازند. این شاهدان به خبرگزاری افق گفتند که از این میان 23 تن کشته و یا مفقود شدند. عارف جلالی، سرطبیب شفاخانه حوضایی هرات، به خبرگزاری افق گفت که اجساد 5 تن از غرق شدگان در آب به این شفاخانه منتقل شده است. شاولی، یکی از افرادی که قصد رفتن قاچاقی به ایران از طریق هرات را داشته، گفت که با یک گروه 56 نفری از مهاجرین افغان در منطقه موسوم به دهنه ذوالفقار در ولسوالی گلران در حاشیه نوار مرزی توسط مرزبانان ایرانی دستگیر و پس از آن با تهدید اسلحه به آب پرتاب شدند. او افزود که مرزبانان ایرانی استاده بودند و حتی کسانی که خودشان را در آب نمی انداختند را با گلوله هدف قرار می دادند. در همین حال جیلانی فرهاد، سخنگوی والی هرات، به خبرگزاری افاق گفت که ادعای این شهروند به گونه جدی بررسی خواهد شد. بارها مهاجرین افغان در مسیر رفتن به ایران مورد شلیک‌های مرگبار یا بدرفتاری مرزبانان ایرانی قرار گرفتند. ایران پس از پاکستان میزبان بیشترین شمار مهاجرین افغان است. مقام های افغان ادای پرتاب شهروندان افغان به دریا از سوی سربازان ایرانی را بررسی می کنند. بدنبال ادای پرتاب شماری از شهروندان افغانستان توسط سربازان ایران، مقام های محلی هرات برای بررسی این موضوع هیئت بررسی تعیین کردند. جیلانی فرهاد، سخنگوی والی هرات، به تلویزیون یک می گوید که ادعاها در مورد پرتاب شماری از شهروندان افغانستان در منطقه مرزی با ایران توسط افراد ایرانی به مقام‌های محلی هرات رسیده و آنان در حال بررسی این موضوع هستند. سخنگوی والی هرات گفته است که تاکنون 3 جسد به بیمارستان هرات منتقل شده و مقام‌های محلی هرات برای بررسی صحت و سقم این موضوع هیئت تعیین کردند. بر اساس گزارش اولیه، شماری از شهروندان افغانستان شب گذشته پس از آن که از ولسوالی گلران ولایت هرات وارد خاک ایران می شوند، از سوی سربازان ایرانی به دریا پرتاب می شوند. ثبت 6 واقع مثبت پولیو در افغانستان. وزارت صحت عامه از ثبت 6 مورد تازه ابتلا به بیماری فلج کودکان در 5 ولایت خبر می دهد. وحیدالله مایار، سخنگوی وزارت صحت عامه، امروز شنبه 13 ثور گفته است که این 6 مورد بیماری فلج کودکان در ولایت‌های قندهار، کنر، بدخشان، بلخ و هرات ثبت شده است. او افزوده است که به جز بیماری که در ولسوالی دیدادی بلخ شناسایی شده، سایر بیماران کودکان بین 6 ماه تا 2 ساله هستند. با ثبت این 6 مورد، شمار واقعات مثبت پولیو در افغانستان به 11 مورد در جریان سال جاری میلادی رسیده است. پیش از این در ولایت‌های هلمند، زابل، نیمروز، لغمان و فرای یک مورد از ابتلا به بیماری فلج کودکان ثبت شده است. وزارت صحت عامه گفته است که در جریان سال جاری میلادی 2 دور کمپاین واکسین پولیو در ماه‌های جنوری و فوریه راه اندازی شده است، اما این کمپاین در ماه‌های مارچ و اپریل به دلیل قرنطینه در کشور به تعویق افتاده است. پیش از این سازمان جهانی صحت نگرانیش را در مورد بیماری فلج اطفال در افغانستان ابراز کرده بود.
این سازمان تاکید کرده بود تا زمانی که حتی یک کودک به این بیماری مبتلا باشد، خطر ابتلا شدن همه کودکان جهان را تهدید می کند. تحقیق وزارت صحت: بیشتر شهروندان کابل آلوده به ویروس کرونا هستند. از میان 500 تن که در شهر کابل به گونه تصادفی آزمایش ویروس کرونا شدند، بیش از نیم آنها به بیماری کووید 19 مبتلا شدند. یک منبع آگاه در حکومت افغانستان به نصرت پارسا خبرنگار رادیو آزادی گفت فیروزالدین فیروز وزیر صحت عامه این کشور امروز در یک نشست کابینه اعلام کرده که در این تحقیق از 50 باشنده شهر کابل به گونه تصادفی آزمایش کرونا گرفته شده و از این میان نتیجه آزمایش 260 تنشان مثبت تشخیص شده است. این منبع به دلیل حساسیت موضوع نخواست از او نام گرفته شود. منبع همچنان گفت که وزیر صحت در این نشست کابینه گفته است که آزمایش از این 500 تن به خاطر تحقیق صورت گرفته است. فیروزالدین فیروز این را هم گفته است که بر اساس این تحقیق بیشتر باشندگان کابل به ویروس کرونا آلوده هستند. به گفته منبع، اعضای کابینه از شیوه آگاهی رسانی درباره کرونا انتقاد کرده و گفتند که روند آگاهی دهی بطی پیش می رود. این که در این نشست چه فیصله و تصمیمی گرفته شده منبع جزئیات نداده است. وحیدالله مایار سخنگوی وزارت صحت عامه بر رادیو آزادی گفت این تحقیق یک هشدار برای شهروندان کابل است تا ویروس کرونا را جدی بگیرند. در 24 ساعت گذشته 179 نفر در سراسر افغانستان به ویروس کرونا آلوده شدند. بر اساس آنچه وزارت صحت عامه آزمایش کرده تا حال شمار مبتلایان در سراسر افغانستان به نزدیک به 2500 تن رسیده است. از این میان 692 تنشان در کابلند. وزارت صحت عامه افغانستان هشدار داده است که شیوع ویروس کرونا در افغانستان در حال افزایش است و ممکن شمار زیادی به بیماری کووید 19 مبتلا شوند. این وزارت از مردم خواسته است تا فاصله های اجتماعی و توصیه های صحی را جدی بگیرند، ورنه به نظر هشدار این وزارت بیش از 80% مردم افغانستان به بیماری کووید 19 مبتلا خواهند شد. ابتلای نخست وزیر روسیه و یک وزیر کابینه به کرونا و چگونگی حفظ سلامت پوتین. خبرگزاری روسیه جمعه شب 1 می گزارش داد در پی ابتلای نخست وزیر روسیه به ویروس کرونا، ولادیمیر یاکوش وزیر مسکن روسیه نیز در ابتلا به ویروس کووید 19 روانه بیمارستان شد. خبرگزاری انترفاکس به نقل از یاکوش اظهار داشت من در بیمارستان در مسکو زیر نظر پزشکان تحت درمان قرار خواهم گرفت. انترفاکس افزوده است که یاکوش همواره در دسترس خواهد بود. علاوه بر این به گفته انترفاکس ابتلای معاون یاشکوف به کرونا نیز تایید شده است. میخائیل میشوستین نخست وزیر روسیه پنج شنبه گذشته ابتلای خود به کووید 19 را اعلام کرد. میشوستین در گفتگوی ویدیویی با ولادیمیر پوتین با رئیس جمهوری گفت من باید خود را قرنطینه کرده و از دستور عمل پزشکان پیروی کنم. محافظت از سلامت همکارانم هم ضروری است. او قول داده که همواره در ارتباط با تمامی موارد اساسی در دسترس باشد، اما در عین حال پیشنهاد کرد شخص دیگری به جایش وظیفه او را انجام دهد. در امین راستا پوتین طی حکم آندریو بولوسوف معاون اول نخست وزیر را مامور اجرای وظایف میشوستین تعیین کرد. پوتین در جریان برنامه مسکو در پاسخ به این سوال که آیا حمایت بهداشتی از رئیس جمهوری روسیه در پی ابتلای نخست وزیر به کرونا تقویت خواهد داشت گفت قطعا این روزها و به ویژه در ارتباط با رئیس جمهوری حفاظت بهداشتی عملا در بالاترین سطح قرار دارد. قابل توجه است که روسیه تا روز جمعه 1 می به طور رسمی
114,431 مبتلا به کووید 19 و 1,169 مورد مرگ و میر ناشی از کرونا را ثبت کرده است. پوتین با تاکید بر این که شرایط ناشی از ویروس کرونا همچنان دشوار است، مقررات تعطیل اجباری در کشور را تا 11 می تمدید کرده که نشان می‌دهد رفع تدریجی مقررات فاصله گذاری اجتماعی احتمالاً از 12 می آغاز خواهد شد. تشکر از توجهتان. تا ویدیوهای دیگر، علی نگهدار.